یاد هستش که روز قیامت که میشه وقتی که همه فریاد وانفساشون بلند هستش و ترس و هول قیامت و صحنه محشر همه رو گرفته، خطاب میرسه که یا اهل محشر چشماتون رو فرو بندازید، فاطمه میخواد وارد صحنه محشر بشه. خطاب تکوینیه، یعنی چشم ها فرو بیفتید که طاقت دیدن فاطمه رو نداری و این خطاب مطلقه، یعنی شامل همه میشه. و حضرت زهرا سلام الله علیها با خیلی از ملائکه وارد صحنه محشر میشه، با عظمت و جلال وارد میشه پای عرش الهی. از بعضیا شکایت میکنه که خدای اینا جفا کردن به بچه‌های من، و بعد شروع میکنه شفاعت کردن، شروع میکنه از محبینش، از شیعیانش، از دوستانش، از اونایی که اشک ریختن تو مجلسش، از اونایی که براش عزاداری کردن، از اونایی که عمری نشستن تو این مجالس تو سرشون زدن. آنقدر دست میگیری که در روایت هست مثل مرغی که دانه ها رو از زمین برمیچینه، همه رو برمیداره جز یه مش علف هرز به درد نخور که فقط به درد جهنم میخورن، همه رو جمع میکنه. اونجاست که همه آرزو میکنن لوکان و فاطمیین، ای کاش ما فاطمی بود.